با گرازمان با هنر باشید. موسیقی ایران پس از ساسانیان و حمله اعراب و در دوره اسلامی بیشتر با فرود همسان بوده است. گرچه همین فرود برای فراز یافتن و ماندگاری آن سینه به سینه دوام یافت و تا به امروز ماناست. اعراب نیز برای جنگ رجزخوانی می کردند و برای بزمهای خود قنا می خواندند. دستاورد ایرانیان برای اعراب در آغاز راه سازهایی بود همچون دایره و نی که به اعراب ارمغان داده شد تا با آن بتوانند به آینهای خود رنگ آهنگین ببخشند. اعشی ابن قیس از ایرانیان ساز آموخت و اعراب را با سازهای دیگر آشنا کرد. از دیگر موسیقی دانان این دوره که نزد ایرانیان آموزش دیدند سعید ابن مسجح، علی ابن هشام و عبدالله ابن سریج، یونس کاتب و دیگران را میتوان نام برد. برای آن که از شعر دور نمانیم باید گفت آنچه که ایرانیان از اعراب آموختند نیز بسیار در خور ستایش است. علم عروض که علم تکرار برخی از افاعیل است را نیز ایرانیان فرا گرفتند و با هوشمندی خود و دگرگون کردن ساختار آن هوشمندانه از آن بحرهای نو آفریدند، مانند بحر غریب، مشاکل و رباعی که ویژه پارسیان است. آنچه شما باید بدانید این است که اوزان عروضی چون دارای تکرار هستند در موسیقی نیز روی کرده خود را نشان می دهند و موسیقی نیز در این تنگنا ناگزیر به تکرار است. در این دوران که عباسیان نیز دیوان سالار بودند، موسیقی با روندی بر شعر عروض استوارتر شد و شکوه پارسی سرایی گذشته خود را نداشت. در گوش و کنار با برخاستن و پیروزی یعقوب لیث و برگشت زبان دری به جای زبان عرب، بیان موسیقیایی و شعری جانی تازه یافت. منصور خلیفه عباسی بیش از هر چیز به برگرداندن کتاب‌های گوناگون به زبان عرب تلاش ورزید و عبدالله مأمون با آزاد اندیشی بهتری که داشت با برگزیدن بزرگ مردان ایرانی به کار دست آنان را برای کارهای فرهنگی باز گذاشت و با این کار به بارور کردن تمدن و فرهنگ اسلامی که ایرانیان بیشترین کار کرد و کوشایی و نوآوری را در آن داشتند به یادگار گذاشت.